و اما آیفونی که تبدیل به اندروید شد با این اگه آپدیت میخواید iOS. آیفونتون رو به اندروید تبدیل بکنید این حتما ویدیو تا آخر ببینید. سلام به الفا تکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. اگه جدید هستید تو کانال حتما گزینه سابسکرایب رو بزنید و این ویدیو رو هم اگه دوست داشتید در انتها لایک بکنید. بدون معطلی میخوایم بریم سراغ ارزم به حضورتون iOSی که اومد و تبدیل شده به اندروید. حالا چرا شاید بگید چرا یعنی چی؟ مگه میشه آیفون تبدیل بشه به اندروید؟ بله میشه. اینجا ما میگفتیم که آره. چی میگفتیم؟ همیشه ما میگفتیم که آره اندرویدیا دارن از آیفون کپی میکنن و فلان و بیسار و اینا. این دفعه با iOS 18 برعکس شده. با این قابلیت هایی که اومده توی کنترل سنتر رو نمیدونم کاستوم کردن و اینجور چیزا، مستقیم داره از اندرویدیا، از شیائومی داره الهام میگیره. و از اون طرف توی تماساش این، حالا من واقعا خودم دوست داشتم، میتونید سرچ بکنید، میتونید هزار تا قابلیت دیگه که امروز اومدیم iOS 18 که همین پریشب کامل برای همه گوشی‌ها از گوشی XS، XR، XS Max به بالا و سری‌های SE 2020 و 2022 به بالا اومده و آیفون XO و 7 و 8 دیگه ساپورت نمیکنه. امروز اومدیم بگیم که یه قابلیت‌های خفنی داره که جدیده و کپی شده. اولین قابلیتی که حداقل مجید خیلی منتظرش بود و شاید اکثر آیفونیا منتظرش بودن اینه که آقا این شماره گیر چرا من 09 رو میزنم مخاطبینمو نمیاره؟ شاید من یه 3 رقم یادمه میخوام اونو سرچ بکنم بعد مخاطبینو بیاره. همونطور که شما دارید اینجا میبینید، ببینید من الان 09 میزنم میگه 299 تا مخاطب، 92 تا مخاطب هست که 09 داره و تو میتونی حالا هر رقمی که بذاری و اینا دیگه کاراشو بکنی و مخاطب تو به راحتی پیدا بکنی. توی همین تماسا بمونیم. توی بخش ریسنتلی ها ما این مشکل رو داشتیم. آقا میخواستیم چه میدونم، میدونستیم اواخر با یکی تماس گرفتیم اما دیگه نمیخوایم بریم تو مخاطبین دنبالش بگردیم، چون ماشاءالله همه دیگه 600 700 تا مخاطب دارن دیگه، میخوان بیان توی تاریخچه سرچ بکنن. اینو ما نداشتیم اما توی iOS 18 اومده و دمشگر اضافه کرده. اینجا مثلا من اسم خودم رو سرچ میکنم، میبینید که میاره آقا، میگه که آقا تو مثلا به این میخوای زنگ بزنی، به این زنگ زدی، دوباره این کی هستن، میخوای بهش زنگ بزنی یا نه. خیلی خوب شده و این از بخش تماسا بود. بریم سراغ قابلیت‌های بعدی. یه قابلیت خیلی خیلی خفنی که آورده و البته مخصوص یه سری از گوشی‌هاست که حتما آخر سر بهتون میگم، اینه که شما وقتی فلشت رو روشن میکنی میتونی شعاعش رو تنظیم بکنی، یعنی مستقیم باشه، اینوری باشه، اینوری باشه یا نه یه شعاع خیلی بزرگتری رو براتون پشتیبانی کنه که مخصوص آیفون سری 14 به بالا. چرا مخصوص سری 14 به بالا؟ چون داینامیک چون داینامیک آیلند رو برای اون سری گوشی‌ها آورده و اونجا میتونید تنظیمش بکنید که آقا چه شعاعی براتون نور رو روشن کنه. انگار نمیدونم به چه درد می‌خوره قابلیت خودم. امیر یادت میاد وقتی تو می‌خواستی گوشی تو خاموش بکنی بعد چی کار می‌کردی؟ آره. چیکار باید می‌کردی؟ دکمه پاور رو می‌گرفتیم با ولوم بالا SOS و اینا میومد می‌زدیم خاموش. آره، ولی قبلش یه همچین قابلیتی بود که فقط آقا دکمه پاور رو می‌گرفتی. درسته؟ و iOS 16 و 17 بود که اگر اشتباه نکنم این قابلیت رو گذاشت که حتما باید دکمه ولوم بالا رو بگیری. الان شده عین سامسونگ و شما میتونی وقتی کنترل سنترتو میاری پایین، اینجا یه گزینه بیلبیلک خاموش میاد که وقتی بزنی روش برات میاره. بچه‌ها شما میتونید گوشیتون رو خاموش بکنید. تغییر بعدی که آیفون خیلی روش مانور داد، یعنی شرکت اپل خیلی روش مانور داد و خیلی از کاربرا میگفتن چیز جذابیه، در صورتی که ما قبلا توی اندرویدیا داشتیم، این کنترل سنتره. حالا این حالتش و اینا تغییر کرده، مثلا چه میدونم حالت کرو تر شده این دایره و این آره خیلی جذابتر شده و از 3 بخش هم تشکیل میشه. میتونید اینا رو سویچ بکنید و کاستوم بکنید و هر کاری که میخواید بکنید. مثلا به عنوان مثال من این به علاوه بالا رو که بزنم اندازه اینا رو میتونم تغییر بدم که حالا دیگه بسته به استفاده‌ای که خودتون دارید میتونید اینو تنظیم بکنید، جابجاش بکنید، توی هر خونه‌ای که میخواید بذارید و یا حتی چیزای جدیدتری اضافه بکنید. اینجا هم بخشی که دارید میبینید، اینجا هم مثلا چه میدونم هات اسپات و وی پی ان و اینا رو میتونید روشن خاموش بکنید که یه قابلیت خیلی خفنی که هست اینه که دیگه شما نمیخواد برید توی تنظیماتتون و اون تیک وی پی ان رو بزنید. اینجا این اضافه شده و شما میتونید هر وقت خواستید این وی پی ان رو بزنید روشن بکنید و یا خاموشش بکنید. دلشون به حال ما ایرانی‌ها سوخته. که اینجا هم باز شما قابلیت کاستوم کردن رو دارید. کلا دیگه یه کنترل سنتر باز دارید که شما خودتون هر قابلیتی که بخواید اضافه کم و یا
کاستومش میکنی. مورد بعدی که شاید خیلی به کار ماها بیاد، ماهایی که خیلی با دلار درگیریم و خیلی آره با ارز و دلار اینا درگیریم، میخوایم بدونیم چه خبره چه جوریه. توی آپدیت جدید iOS وقتی وارد ماشین حساب بشیم حالتهای مختلف داره. یعنی الان این ماشین حسابه اما حالت نوت داره چون مودش تغییر کرده. اینجا ما 3 تا مود داریم، یکیش حالت همون به اصطلاح ماشین حساب مهندسی خودمون، یکیش حالت ساده و اون یکی هم برای رسم کردن گراف و اینا توی نوت خود گوشیه، یه صفحه نوت میاره و میتونی کاراشو بکنی. ما میریم رو همون حالت بیسیکی که بوده و اینجا 3 تا خط داریم این بالا. این 3 تا خطو که بزنیم هیستوریه که ما مثلا یه سری عملیات‌ها انجام دادیم هیچ وقت توی آیفون نبود و همیشه مشکل داشت. آره. و اینجا وقتی روی ماشین حساب بزنید یه تیک داره کانورت. این کانورت رو که شما روشن بکنی اینجا میتونی واحد پولی تنظیم بکنی و من یه چک کوچیکی کردم اکثر واحد پولی ها رو داره و این پایین هم زده که از طریق یاهو این حرکت داره انجام میشه و تاریخ آپدیت هم داره، یعنی ساعتی ثانیه‌ای شاید داره این آپدیت انجام میشه و مشکلی واسش پیش نمیاد و میتونیم ما اینجا انجام بدیم. مثلا آقا IRR دیگه مال خودمونه، اینو من سویچ بکنم بره روی یورو، مثلا آقا 2 یورو میشه 91,000 تومان. اینو میتونی پاکش بکنی 100 یورو. کلا هر واحد پولی که خواستی رو میتونی تنظیم بکنی و ازش استفاده بکنی. توی بخش مهندسی هم که دیگه این مشکل ما داشتیم، هی روتیت میزدیم اینو برعکس میکردیم و عملیات انجام میدادیم. اینجا الان همش رو دیگه آورده توی یه منو واسمون و نیازمون رو کامل برطرف کرده. هرچند یکم دیر بود ولی خب دیگه به هر حال واسمون اضافه کرد. قابلیت بعدی که میخوام براتون معرفی بکنم 100 به 90 100% به 100 آره 100%. هوش مصنوعی هم درش دخیل بوده که شما کلا اول از اون که شکل و شمایل گالری عوض شده و شما یه قابلیت خفن که الان میخوام براتون بگم، مثلا میگم یه عکس داشتی در مورد مثلا موتور بوده، وقتی میای داخل گالری این قسمت سرچ رو که بزنی، من بنویسی موتور، تمام عکسایی که داخلش موتور بوده رو کامل براتون میاره. یا اصلا خوبه. اسم خودتو بزنی، چون اسم خودتو قبلا شناسایی کرده یا مخاطبین تو یا حتی چیزایی که داشتی، اینجوری خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میتونی به اون دسترسی‌های گالریت برسی. 2 ساعت هی نخوای بالا پایین بکنیم و واقعا به نظر من خفن ترین آپدیت که واقعا کاربرد داشته باشه همین گالریه. و از اون طرفم دسته‌بندی‌های خیلی جذاب تری آورده، مثلا آقا قسمت یادداشت‌های دست‌نویس من امروز داشتم چک می‌کردم، یا مثلا آقا تاریخ‌ها رو دیگه کامل براتون زده، آقا فلان تاریخ چه عکسایی گرفتین، چه فیلمایی گرفتین، یا شخصیت‌ها رو. یا از اون طرف بخوام براتون بگم چیزایی که هست غیر از اون اسلو موشن و نمیدونم اینجور چیزا، یه مقدار چیزای دیگه هم بهش اضافه کرده، مثل قسمت خریده. الان مثلا من یه دونه رسید بانکی دارم اینجا برام آورده با مشخص کرده که آقا این رسید بانکی اگر شما میخوای مثلا دنبال یه همچین چیزی بگردی. و بازم میگم خیلی خیلی قابلیت جذابیه روی گالریش و شما مثلا فیلمم که بخوای باز بکنی اون دیگه مثل قبل نیست و کلا عوض شده. میخوایم بریم سراغ قابلیت جذاب دیگه که 100% از روی شیائومی کپی کرده و امیر الان برامون میگه و چیزی نیست جز پسورد. قابلیت بعدی اپلیکیشنیه به اسم پسورد که برای ما اضافه کرده و اینجا میتونید شما پسوردهایی که احتیاج دارید و یا خودتون اضافه بکنید یا چیزایی که از قبل هست و مثلا مثل وای فای و اینا شما ببینید. مثلا این پسورد وای فای گوشی منه، حالا شما نبینید ولی خب دیدید. این پسورد وای فای گوشی منه که خودکار ذخیره میشه. در کنار این اپلیکیشن پسورد شما از این به بعد میتونی اپلیکیشن ها تو هم قفل بکنی. چجوری؟ میای توی منو دستتو نگه میداری روی اپلیکیشنی که میخوای و اینجا require فیس آیدی رو میزنی و اینجا تعیین میکنی آقا میخوای نرم افزار مخفی بشه و از طریق فیس آیدی هم قفل بشه، یعنی تا 2 مرحله یه جورایی داشته باشه، یا اینکه فقط فیس آیدی باشه. میزنی روی فیس آیدی و از این به بعد نرم افزارت قفل میشه و اون بالا میاد. بعد اینکه باز شد میتونید ازش استفاده بکنید به همین راحتی. این هم بود از آپدیت های جذاب جدید آیفون داده بود، اما خب همون جور که گفتیم تازه داره تبدیل میشه به اندروید و چیز عجیب غریبی آنچنان نبود به جز اون قابلیت سرچ در
کالری آره. زیاد کالری، باعث چربی، چاقی میشه دیگه. چیزا. اینا همش حواستون باشه بچه‌ها. خیلی خیلی مراقب خورد و خوراکتون باشید. و اینکه همین دیگه، شما به نظرتون کدوم قابلیت خفن‌تر بود و کدومو دوست داشتید و ما خودمون طرفدار این آپدیت بودیم تا حدودی، مخصوصا به خاطر همین قابلیت سرچ در گالریش. چنل یادتون نره مثل همیشه سابسکرایب کنید. حتما ویدیو رو لایک کنید. برای دوستاتون هم که آیفون دارن حتما بفرستین، چون نمیدونن آقا، میگن آیا سیجن چه فرقی که یه کنترل سنتر و فلان، نمیدونن. قابلیت خفنش امروز براتون گفت. یه سری قابلیت دیگه ای هم آورده که به نظر ما اونقدر خفن و مثلا کاربردی نبود که بخوایم بیایم در موردش صحبت بکنیم، مثل آی مسیج که کلا یه ذره رو حساب کتاب تر آوردش، یا مثلا نمیدونم فیس تایم ها، یا من شنیده بودم که حالا امتحان نکردم که این قابلیت دلیوری هست که برای آیفون و اینا روی اندروید هم اومده و شما همون چی بهش میگن دو تیک و نمیدونم پیام تحویل داده شده اندروید بازم داخل آی مسیج خود مسیج اومده و یه سری قابلیت‌های دیگه که نمیدونم یادداشتاتو نمیدونم چیکار بکنی و اینجور چیزا. زیاد میگم چیز خاصی نبود ولی مهمتریناش همینا بود که براتون گفتیم. حتما لایک ویدیو و حتما سابسکرایب کنید. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. مثل همیشه حمایت از آلفاتک فراموش نشه. یه سریاش هم رو 14 15 بود که اصلا ما نتونستیم نشونتون بدیم. قربان شما. خداحافظ.